درود و ارادت. در این ویدیو میخوایم به این بپردازیم که وقتی یک مهاجم گردن شما رو از بغل به این شکل میگیره و قفل میکنه چه عمل کردی داشته باشید که واقعا کاربردی باشه و باهاش بتونید در مقابل هر مهاجمی از خودتون دفاع کنید و خودتون رو نجات بدید. با من همراه باشید. خب سریع میریم سراغ آموزش. تکنیک هایی که میخوایم آموزش بدیم، عملکردهایی که میخوایم آموزش بدیم رو تست کردیم و مثلا من از شاگردانم که قوی تر بودم شاگردانم رو گرفتم، یا مثلا عزیزانی که جثه‌شون از من درشتر بوده من رو گرفتن و تکنیک ها رو تست کردیم و کاربردی ترین هاش رو خدمتتون ارائه میکنیم که هر مهاجمی شما رو بگیره بتونید خودتون رو رها کنید. در مرحله اول شما اصلا نباید بذارید مهاجم بیاد توی حالتی که شما رو بگیره، یعنی کاربردی ترین دفاعش هوشیاریه، چون وقتی گرفته بشید احتمال اینکه تکنیک رو نتونید اجرا بکنید هست، احتمال اینکه حریفتون خیلی کار کرده باشه، قوی باشه و مقاومت بکنه هست، احتمال اینکه شرایط خوب پیش نره هست. ولی اگر بتونید اون درگیری رو مدیریت بکنید که به اونجا نرسه که گردن شما گرفته بشه، حفظ فاصله رو داشته باشید، آماده باشید، فاصله داشته باشید با مهاجم، بهترین کار رو کردید و از اینجا دستتون خیلی بازتره. با ضربه ها بتونید مهاجم رو بندازید، با ضربه های به نقاط حساس انواع ضربه ها رو میتونید بزنید و مهاجم رو از کار بندازید. اگر حمله کرد خیلی راحت تر میتونید دفاع بکنید و نذارید شما رو بگیره، نذارید به شما آسیب بزنه. اما خب حالا ما میگیم 1% این اتفاق افتاد. توی قسمت‌های قبل گفتم چطوری هوشیار باشید، چطوری گارد بگیرید، پس حتما قسمت‌های قبل رو ببینید. حالا ما میگیم گذشت و اومد و مهاجم گردن ما رو گرفت به این شکل. اینجا چند حالت وجود داره، یا شما رو میبره پایین یا همون بالا سرپا شما رو نگه. اینجا اولین و راحت ترین عملکردی که میتونید داشته باشید اینه که اگر دستی که سمت بدن مهاجم هست بیرون و پشت بدن مهاجم بود، به این شکل ببینید بیرون بدن مهاجم بود، شما میتونید بیارید بندازید توی موهای مهاجم، به سمت عقب بکشید، گردنی که خم بشه مهاجم باهاش میره. اگر نرفت میتونید با فشار به سیبک گلو ببریدش پایین. این رو روی هر مهاجمی اجرا بکنید جواب میده. به خصوص اون قسمت فشار به سیبک گلو بسیار کاربردیه. حالا نخواستید به سیبک فشار بدید، خواستید اجرای حرکتتون ایمن‌تر باشه برای دفاع شخصی، سیبکی خورده خطرناکه. اگر هول بشید یهو محکم خیلی فشار بدید ممکنه خطرناک باشه، دو طرف سیبک به هم بچسبه و دو طرف مجرای تنفسی و نفس مهاجم کلاً قطع بشه و نتونه نفس بکشه و باعث مرگش بشه. خب حالا مهاجم گردنتون رو گرفته، تو این حالت گفتم بالا هستیم، دستمون هم پشت بدن مهاجمه، میتونید بندازیم توی موها، مو نداشت میتونید بندازید توی کاسه چشم یا بندازید زیر بینی که خیلی کاربردی تره. بکشید هر جا بخواید مهاجم با شما میاد. حالا اگر یک کم بپیچید روی پاهاش تعادلش به هم میخوره و راحت میخوره زمین. حالا گفتم که مهاجم قوی بود، نیومد، مو رو کشیدید، یه ذره فضا باز شد، با فشار به این نقطه. حالا میبینید که چقدر کاربردیه. اگر نخواستیم به سیبک فشار بدین 2 الی 3 انگشت کنار مجرای تنفسی اینجا رو فشار میدیم. اینجا هم بسیار دردناکه. با کشیدن سر و فشار دادن میتونید مهاجم رو تسلیم بکنید، یا تسلیم هم نشه دستش باز میشه. شما این کار که کردید میتونید یه هولش بدید، فاصله بگیرید، حالا یا منطقه رو ترک کنید یا با ضربه از کار بندازیدش یا با تکنیک دیگه از کار بندازیدش. خب حالا گردن ما رو گرفت، تو همین حالت ما دستمون جلو هست، داخل هست، بدنش گرفته جلوی دست ما رو که بخوایم ببریم پشت. اینجا از ضربه به کاپ استفاده میکنیم. یه ضربه محکم بزنید و نگران اینکه بیضه بترکه یا آسیب خیلی شدید ببینه نباشید. با پشت دستتون یه ضربه بزنید، ضربه رو که بزنید دستش باز میشه، میتونید سرتون رو از دستش بکشید بیرون و خارج بشید. هر مهاجمی باشه اینجا شما ضربه درست رو بزنید کاربردیه. پس با پشت دستتون حالا یا با تیغه مشت دستتون میتونید ضربه بزنید. وقتی ضربه زدید اگر هنوز باز دستش خوب باز نشده بود بدنش خورده خم میشه عقب، اینجا دستتون رو میبرید جلو و با آرنج توی آبگاه ضربه بزنید، راحت میتونید دستش رو هول بدید و سرتون رو بیارید بیرون و خودتون رو خلاص کنید. خب حالا ما رو گرفت و بردمون پایین، گردنم رو بگیر، ما رو برد پایین. اینجا
ممکنه بعضی از افراد دستشون که پشت باشه، باز میتونیم از همون تکنیک‌ها استفاده کنیم. پشت باشه دستشون کوتاه باشه، مهاجم خیلی درشت باشه، دست نرسه مثل من بتونیم دوباره از همون تکنیک استفاده بکنیم. دست ما کوتاه‌تر بود. ببینید قسمت پشت بدن یه خورده از حدوداً یک کف دست خودمون، یک دست به این شکل بالاتر از قسمت لگن اینجا. اگر با این تیزی نوک انگشت ها یا سیکشن ها ضربه بزنید بسیار دردناکه. الان من دارم آروم میزنم، دردناکه و مهاجم رو اذیت میکنه، باعث میشه که دست شل بشه، مجبور بشه شما رو رها بکنه. حالا دوباره میگیریم، بریم دوباره گرفته، ما گفتیم که دست نرسید پس این کار رو میکنیم. حالا اینجا باز اینم نشد، اون دستیمون که آزاده بیرونه اون رو میاریم باز میذاریم که سیبک فشار میدیم، فوری مجبور میشه بیاد بالا. تا اومد بالا ما میتونیم حالا سرش رو بکشیم، باز ضربه بزنیم تو صورتش، و یا نه دست سمت مهاجم رو میندازیم ما بین سر و گردن مهاجم و خودمون به این شکل، با دست دیگرمون هم فشار میدیم، دستش باز میشه، مجبور میشه ما رو رها بکنه. یا نه اومد باز بالا، آوردیم بالا، بازم ول نمیکنه، همون 3 انگشت کنار سیبک که گلو که گفتم میتونید با چرخش بدن ضربه بزنید. نه هنوز محکم گرفته، دستتون رو بندازید توی بینی، هول بدید و حالا به گردن به همون نقطه ضربه بزنید. من دارم خیلی آروم اجرا میکنم ولی واقعا کاربردی و مهاجم رو از کار میندازه. نه باز بالا بودیم، توی این حالت بودیم، دستم به سرش نمیرسید، بازم اون حالت ها رو نمیتونستم اجرا بکنم. ببینید از همینجا فقط کافی یه ذره دستتون رو بندازید کنار سرش و با دست دیگرتون به قسمت آبگاه یک مشت محکم بزنید، واقعا از کار میندازتش. ضربه به آبگاه توی این حالت که آمادگیشو نداره باعث به هم ریختگیش میشه. یا نه باز ضربه به کاپ بزنید و فضا که فراهم شد دوباره دستتون رو بذارید کنار سر، هول بدید، اصلا از سر بگذرید. از همینجا ضربه میزنم به اندام تناسلی یک. حالا اینجا توی رها کردن دست میتونید از فشار به نقاط حساس هم استفاده بکنید. مثلا قسمت داخل آرنج، این نقطه اگر فشار داده بشه تحمل کردن در مقابلش خیلی سخت، مگر اینکه مثلا طرف بدنش رو محکم گرفته باشه، براش آماده باشه. بدنی که آمادگی نداره فشار بدید خیلی درد داره. خب پس شد اینجا هستیم، دستم نمیرسه، ضربه رو نمیتونم بزنم، این حالت رو نمیتونم اجرا بکنم، حالا چه بالا هستم چه بردتم پایین، از اینجا باشم باز به همین شکل ضربه رو میزنم، یه خورده خم میشه عقب، دست میندازم تو آرنج، فشار میدم، مجبور میشه دستشو باز کنه و من رها میشه. خب کلی تکنیک گفتیم، هر کدومو از این تکنیک ها اجرا بکنید میبینید که بسیار کاربردیه و واقعا جواب میده، چون ما همش رو تست کردیم. بدترین کار چیه؟ اینکه شما بخواید بمونید زور بزنید، اینکه به قول بعضی از مربی‌ها بخواید زور بزنید پاشو بگیرید، اونم مقاومت میکنه. بعضی از مربی‌ها میگن گردنت رو که گرفت پات رو بذار جلو، اون یکی پات تو این حالت مثلا مهاجم شما رو میگیره. اکثر دعوا این حالتی، حالا پاش هم عقب باشه که دیگه بدتر. اگر پاش جلو بود میگن برید پایین، پاشو بگیرید بکشید بالا، خب اون فشار میاره، محکم بگیر، محکم. الان اینجا بسته است، من با یه دست نمیتونم دور زور بزنم، به خصوص اگر مهاجم سنگین وزن باشه، بزرگ باشه، فقط باید از نقاط دیماک استفاده کنید. من بالا فشار میدم، خودم رو رها میکنم، آزاد میکنم. ضربه به نقاط حساس، فشار به نقاط حساس کلید ماجراست. شما نقاط حساس رو که بلد باشید و شیوه استفاده درست از ضربه ها برای اون نقطه هم که بلد باشید، به خوبی میتونی ازشون استفاده بکنی برای آزادسازی. از فشار دادن به اون نقطه ها میتونی به خوبی استفاده کنی برای آزادسازی. خب حالا مثلا باز گردن ما رو گرفته برده پایین، الان پاشو رضا گذاشته عقب، بذار جلو، پا تو همون حالت بود. ببینید شما آرنجتون رو چه از بیرون چه از داخل وسط رام بذارید فشار بدید، حتی جلوی رانم باشه چه بیرونش هم باشه باز دردناک فشار بدید. ببینید پاش که باز میشه، باز شرایط مهیا میشه برای ضربه دست بعدی. اگر مثلا تو حالت عادی دستتون نمیتونه تازه بزنه، فاصله داشت، اینو که فشار بدید مهیا میشه با دست بتونید ضربه بزنید. ضربه که بزنید سریع همچین ضربه میتونه شما رو به دستش رها بکنه. پس فقط کافیه یه خورده هوشمندانه عمل کنید. اگر یه دوستی دارید، رفیقی دارید، توی خونه برادری دارید، پدری دارید، ازش بخواید گردنتون رو بگیره، البته کنترل شده، و شما سعی کنید خودتون رو رها بکنید با تکنیک هایی که گفتم، با نقاط حساسی که بهتون آموزش دادم. تکرار بکنید تا توی بدنتون جا بیفته. بعد
یه خورده که تمرین کردید بخواید از پدرتون مثلا برادرتون دوستتون که گردنتون رو محکم‌تر یه خورده نگه داره، یه ذره مقاومت بکنه و بعد دوباره خودتون رو رها بکنید، تمرین بکنید، عالی نتیجه میده. حرکت هایی که بهتون گفتم، نقاط حساسی که بهتون گفتم، بهترین نتیجه رو میتونید ازشون بگیرید. خب اگر این محتوا براتون مفید بود ممنون میشم که با لایک و اشتراک گذاری و همچنین نظر دادن از ما حمایت کنید. اگر آموزش خاصی مد نظرتون هست توی قسمت نظرها برامون بنویسید تا براتون بسازیم و ممنونیم از نگاه شما. ارادتمند شما، جاوید باشید.